به شما عزیزان در هر کجای ایران و جهان که هستید و به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید سلام میگویم. جمشید چالنگی هستم از واشنگتن، با شما هم بود در ساعت 1 بعد از ظهر آفتابی واشنگتن، 9:30 شب تهران و ساعت 7 بعد از ظهر به وقت اروپای مرکزی. بررسی میکنیم در تفسیر خبر، چون برنامه های پیشین آخرین رویدادها در عرصه داخلی ایران و همچنین آنچه را در عرصه منطقه و بین المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران می گذرد. در عرصه داخلی پیامدهای عمل پروستات آقای خامنه ای همچنان در عرصه حکومت فقیه ادامه دارد. گفته می شود جدال ها بر سر نزدیکی به خامنه ای در ارتباط با بیماری او همچنان در جریان است و این در حالی است که آقای ابتهی از نزدیکان آقای خاتمی رئیس جمهوری پیشین فقیه گفته است که به آقای خاتمی اجازه دیدار با آقای خامنه ای را پس از عمل او در بیمارستان ندادند. آن سوتر در عرصه اختلافات اقتصادی گفته می شود در این عرصه اختلافات رو به گسترش است. در همین مسیر آقای قالیباف به دادگاه احضار شده است، شهردار تهران، و در عرصه منطقه‌ای مبارزه برای داعش همچنان از سوی پیشمرگه‌های کرد و قسمتی از ارتش عراق ادامه دارد. این در حالی است که جان کری وزیر خارجه آمریکا میگوید ما با ایران، حکومت ایران، هیچ نوع همکاری در مبارزه با داعش نخواهیم داشت. با من و شما هستند در استودیوی لندن آقای ناصر محمدی، روزنامه‌نگار که نیاز به معرفی جز بردن نامشان نیست، و آقای دکتر عبدالستار دوشوکی، تحلیلگر سیاسی. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. جناب آقای ناصر محمدی گرامی، علی‌رغم غم و رنج سنگینی که دارن هم با ما هستن در این هفته، هم امیدواریم در هفته های آینده باز مجددن برای خود ایشون و خانواده گرامیشون طلب صبر داریم و آرامش. با عرض سلام به شما ناصر محمدی عزیز. درود بر شما جناب چلنگی و جناب دکتر دوشوکی گرامی که در خدمتشون هستیم و همچنین شنوندگان و بینندگان شبکه ایران فردا، به ویژه هموطنانمون در ایران، و باز هم سپاسگزارم از مهر و محبتی که نسبت به من لطف می‌فرمایید و ابراز می‌فرمایید. جناب دوشوکی عزیز، دکتر دوشوکی گرامی، که من فقط این نکته رو اضافه کنم، بسیار بینندگان ما میدونن آقای دوشوکی پزشک بسیار حاذقی نیست هستن. سلام به شما. من هم خدمت شما و بینندگان و همکارانتون و بخصوص دوست بزرگوار و گرامی جناب محمدی سلام عرض میکنم و یک بار دیگه واقعا تسلیت قلبی خودم رو به ایشون ابراز میکنم و خوشحالم که در خدمت ایشون هستم. آقای محمدی گرامی، ببینیم در عرصه ولایت یعنی حکومت فقیه الان مهمترین مسئله ظاهرن پروستات آقای خامنه‌ای است. اطلاعاتی که منتشر شده ظاهرن ایشون چنین عملی کردن، از دعاخانی، از
تملقات دولتی جمعه در نماز جمعه تا حتی کلیساها رو وادار کردن دعا کردن و و و. من یک سوال خیلی ساده دارم، حتی این سوال رو در مورد پاپ کردم. آقایون بیش از روحانیون، رهبران مذهبی خیلی ادعای نزدیکی به خداوند رو دارن، ادعای از این قبیل بسیار دارن و خب اعتقاد ظاهرا راسخی هم دارن. چرا این همه از مرگ هراس دارن؟ چرا یه ملتی رو وادار میکنن که دعا کردن برای اینکه طول عمر بیشتری داشته باشن؟ اینها که باید خیلی شتابان باشن برای دیدار برای لقاء الله، برای دیدار خداوندگار، اونطور که اعتقاد دارن یا اونطور که بیان میکنن. چرا این همه هراسان از مرگ؟ و تازه عمل پروستات عمل همچنان پیچیده و عجیب نیست، گو که بسیاری از مردم محرومند از خدمات یک صدام خدمات آقای خامنه‌ای. بفرمایید. حضورت رو عرض کنم واقعا این جای سوال هم وجود دارد که چرا ما باید از مرگ این همه گریزان باشیم، به ویژه آنهایی که دائما از مرگ صحبت کردن. و واقعیت هم این است که حقیقتی حقیقی تر از مرگ اصلا وجود نداره. خب باید هم هر کسی یه روز بیاد و یه روزم بره. اما اینی که خب چسبیدن به دنیا، وابستگی به دنیا دارند آقایون روحانیون حاکم، این یه چیز به نظر من طبیعی است، چون به طور کلی همه روحانیون همینجوری هستند. این حرفا و این سخنها که میگویند، شهادت و غیره و ذالک، اینها برای مردم است که بتوانند قدرت و به اصطلاح حکومت اونها رو حفظ بکنند. اما اشاره کردید به مسئله پروستات آقای خامنه‌ای. ببینید جناب شالنگی، قبلا هم بحثایی در این زمینه بود که ایشون دچار سرطان هستند. بحثی از سرطان پروستات نبود. و این نحوه اعلام کردنش، نحوه به بیمارستان رفتنش، نحوه این که ایشون قبل از این که برود به بیمارستان یک مصاحبه کوتاهی انجام داد، بعد آقای دکتر مرندی مصاحبه‌ای بعد از عمل انجام داد، همه اینا نشون میدهد به نظر من که خواستند یک مقدار مسئله رسانه‌ای بشود و ذهنها آماده بشود. به اعتقاد من بیش از اونچه که میگویند، فکر میکنم البته آقای خامنه‌ای دچار سرطان هست و این احتمال که یه وقتی خدای نکرده از دنیا برند، این هم وجود داره. به اعتقاد من جناب چالنگی، مسئله شون این استش که این بار اگر بخواهند کسی را جایگزین انتخاب بکنن، کار بسیار بسیار دشواری در پیش دارن. تقریبا میدونیم که کسی در صحنه نمانده. حالا اگر بحثی در این زمینه بود، خدمتتون بیشتر نظرم رو میگم، که کسی در صحنه واقعا نمونده که بتوانند جایگزین آقای خامنه‌ای بکنند. و این آرام آرام دارن ذهن من رو به آرامی و به تدریج آماده میکنن، و الا هیچ نیازی نداشت آقای خامنه‌ای تا حالا از این عملهای کوچک، میدونید که در اقامتگاهشون بیمارستان خصوصی دارن، حتی در هواپیماهایی که پرواز میکنه، ایشون پرواز میکنه، بخش خصوصی خاصی دارن برای ایشون. این استش که حالا چرا این دفعه آمدن اعلام کردن؟ به اعتقاد من دارن زمینه رو کم کم آماده میکنن که مانند دفعه پیش که یک بار آقای خمینی رو اومدن، یعنی واقعا اون موقع هم در بیمارستان بود ایشون، ولی به هر حال مرگشون جوری اتفاق افتاد که مجبور شدن سر ته قضیه رو زود هم بیارن. الان دارن این آماده سازی رو ایجاد میکنن به نظر من، و این آماده سازی رو ایجاد کردن به هر حال ذهنیت جامعه رو، افکار جامعه رو میتواند آماده بکند برای اینکه اگر یه روزی اتفاقی افتاد، حیرت زده نشوند از اون چی که در جریان است، از اون چی که در پیش دارن. بله حتما به این نکته خواهیم گشت بدون تردید. اما آقای دوشوکی عزیز، ببینید به نظر میرسه، آقای محمدی هم اشاره کرد، به نظر میرسه که در عرصه ولایت فقیه، در عرصه حکومت ایران، بر محور اون چی که روی داد بیماری آقای خامنه‌ای،
بر محور بیماری پروستات ایشون یک وحدت وجود داره. یعنی بسیاری رفتن دیدن از روحانیت مبارز، غیر مبارز، روحانیت عرض کنم وزیر، روحانیت وکیل، غیر روحانی، هر چی که هست، ورزشکار، وزنه‌بردار سبک وزن، سنگین وزن و بسیاری دیگه. اما اون چی که آقای محمدی اشاره کرد خارج از این دایره مربوط به بیماری پروستات آقای خامنه ای، به نظر میرسه اون جنگ قدرت همچنان ادامه داره بیرون از این دایره. آیا این منظر واقعی است یا از دور چنین به نظر میرسه آقای دوشوکی؟ واقعیت اینه که این عمل جراحی قبل از اینکه یک عارضه پزشکی باشه یک نوع دیپلماسی پروستاتی بود، اونم دیپلماسی هم از نوع داخلی در رابطه با سیاست داخلی کشور، و موقع خداحافظی هم ایشون مصاحبه کوتاهی داشتن در رابطه با سیاست خارجی. اون چه که مشخص بود این بود که من فقط میتونیم اینو از جنبه های مختلف مورد بررسی قرار بدیم، دیدارهای مختلفی رو که ایشون داشتند با گروه‌ها، شخصیت‌های مختلف، و اینکه این شخصیت‌ها تا چه حد مثلا میتونستن به ایشون نزدیک بشن، ایشون رو ببوسند یا اینکه دور وایستند و ابراز ارادت بکنن، همه اینها سلسله مراتبی رو نشون میداد که در جمهوری اسلامی وجود داره. بعضی از اصلاح طلبها هم موفق شدن که برن و عرض ارادت کنن، اما نکته مهم این بود که شخصیت هایی مثل آقای خاتمی رئیس جمهور سابق این فرصت رو نیافتن یا این فرصت رو بیشون ندادن، و این نشون میده که از یه دیدگاهی کسایی که اون اصلاح طلبایی که بخواند کاملا و به صورت مطلق تحت فرمانبری ولایت فقیه باشن، این اجازه رو دارن که در دایره درونی حکومت قرار بگیرن، و اونهایی که به قول خودشون فتنه ها رو محکوم نکردن یا فتنه رو محکوم نکردن اون اجازه رو ندارن. این نشون میداد که جمهوری اسلامی میخواد یه عده از اینها بیان در درون حاکمیت، و اونهایی که حاضر نیستن مثل آقای خاتمی هنوز بیرون قرار گرفتن. و بقیده من این بیشتر نوعی دیپلماسی پروستاتی بود اگر من اسمشو بذارم، و در پایان هم ایشون اومدن در مورد سیاست خارجی کشور مبنی بر این که ما دعوت امریکا را نپذیرفته بودیم و الان هم امریکا که ادعا میکنن ایران رو دعوت نکردن، این خیلی عذر میخوام به صورت عامیانه بگم، همون بحث گربه دستش نمیرسه میگه اه بو میده، این رو آقای خامنه ای نشون دادن، و به قول خودشون هم جنبه سیاست داخلی و هم جنبه سیاست خارجی رو در این نمایش پروستاتی به عرصه نمایش گذاشتند. آقای دکتر دوشوکی، من یک پرسش دارم، نمیدونم تا چند در نظر علمی درست هست این پرسش یا نه، شما به من خواهید گفت، آیا عمل پروستات، ما رو عمل پروستات پس از عمل اثری در ادبیات بیمار میذاره؟ یعنی ادبیاتش رو تغییر میده؟ مثال من میزنم، گویی که حکومت ایران بنیانگذارش با مشت و لگد آمد، ما در دهن این دولت میزنیم مشت و کم به دهان آمریکا، میدونم از این حرفایی که رسم نبود در جز مثلا در کوبا فیدل کاسترو یا در جاهای دیگه شبیه کوبا کره شمالی. آقای خامنه ای هم از بابت ادبیات انقلابی یا انقلاب اسلامی کم نداشت به معنی آیت الله خمینیش. اما بعد از پروستات یک مرتبه با لحن تقریبا غیر متعارف دیپلماتیک بذارید بگم، اگه نگم غیر مؤدبانه، راجب زنان صحبت کردن که هر جای دنیا فرق نمی‌کنه، ایران، آمریکا، آفریقا، آسیا، به هر حال یک
احترامی رو میتونم راجب سخنگوی وزارت خارجه آمریکا این دختره گفتن یا چون این گفتن ها اینا ربطی به عمل پروستات نداره. سوال من به طور خلاصه این هست، عمل پروستات های اثری روی ادبیات دیپلماتیک علل خصوص روحانی شیعه میذاره یا نه؟ من حقیقت شو بخواهی هیچ گونه مستندات و شواهد مکتوب پزشکی ندارم که در این مورد اظهار نظر بکنم، در نظر علمی نمیتونم اظهار نظر بکنم، اما از نظر ادبیاتی متاسفانه ایشون بله در این مورد بقیده من حرکتی که کردن توهین آمیز بود، هم در مورد سخنگوی وزارت خارجه امریکا و هم در مورد معاون وزیر خارجه خانم وندی شرمن گفتن اون زنه، این خانمه، اون زنه، در صورتی که خب میتونستن محترمانه تر صحبت کنن، بخصوص در رابطه با زنان. اگر ایشون در مورد مردان هم به همین ادبیات اتکا میکردن خب میگفتیم هیچ گونه تبعیض جنسی وجود نداره، ولی متاسفانه ایشون در ادبیات خودشون این تبعیض جنسی رو نشون دادن و این بقیده من مسئله موضوع جدیدی نیست. قبلا هم ایشون در مورد وزیر خارجه سابق آمریکا خانم کلینتون هم این استفاده رو کرده بودن و من نمیدونم از نظر خودش مثلا نوعی توهینه، ولی واقعیت اینه که این حساسیت ها بخصوص در جامعه ایران که بر علیه زنان ظلم و تبعیض قائل بشه جمهوری اسلامی شاید مورد بررسی و قابل تأمل باشه. بله تقریبا من قانع شدم و که همین هست که عمل پروستات روی ادبیات یا ادب آدم ها اثر نمیذاره و اگر بودن یا نبودن از همون قبل از عمل بودن که نشونه هاشم گفتید شما اشاره کردید از قبل بوده. بله آقای محمدی برگردیم به پرسش شما و صحبت که اشاره کردین در زمان آقای خامنه ای، بعد این صحبت در زمان آقای خمینی وقتی که در گذشت پیکر ایشون رو نگه داشتن، خبر رو به سرعت اعلام نکردن، افراد قدرتمند اون زمان وجود داشته هستن، همین آقای رفسنجانی در اون زمان از آدم های قدرتمند عرصه سیاسی بود و تونسته بودن آقای منتظری رو رد کنن به اتفاق آقای احمد خمینی. خود احمد خمینی آدم قدرتمندی بود و کسان دیگه. بله به هر حال، اما به نظر میرسه عرصه سیاسی کنونی کسی دارای 51% قدرت نیست، حتی نیروی نظامی سپاه پاسداران 51% قدرت سیاسی رو در دست نداره و رفتن رهبر این مجموعه، رهبر جمهوری اسلامی، به هر حال خلأ سیاسی رو در حکومت ایجاد خواهد کرد. عرصه رو در چنین شرایطی چطور میبینید؟ همین آماده کردن ذهن مردم کافی است مشکل رو برطرف میکنه یا خیر قدرت سیاسی معلق در هوا خواهد ماند و یورش خطوط مختلف برای تصاحبش آغاز خواهد شد؟ عرض میکنم حضورتون اون سوالی که از آقای دکتر دوشوکی فرمودید که این جنگ قدرت آیا ادامه دارد بین رهبران نظام جمهوری اسلامی یا نه، به اعتقاد من ادامه داره و بسیار هم شدید هست و هیچ وقت در تاریخ جمهوری اسلامی چنین جنگ قدرتی وجود نداشته. یعنی این همه اختلاف و تشدد بین جناح‌های مختلف که حالا خود جناح‌های مختلف چه معانی داره حالا قابل بحث هست و بین خود افراد وجود نداشته. وقتی مقایسه می‌کنیم در زمان گذشته، در زمانی که آقای خمینی فوت کردن، به هر حال یک انسجامی بین بقیه وجود داشت. همون جوری که شما هم اشاره فرمودید، به درستی اشاره فرمودید، افرادی مانند آقای رفسنجانی یا همون موقع موسوی اردبیلی و دیگرانی بودند که لااقل هم فکر بودند. و از نظر مجلس خبرگان هم میدونید که باید دو سوم آرا رو بیارد یک نفر تا بتواند به رهبری برسد. و الان از نظر واقعیت آنچه که موجود است در صحنه، قدرت در واقع در دست سپاه پاسداران و نظامیان هست اگر در نهایتش رو بخوان ببینیم. اما وقتی بیایم تو صحنه روحانیون، واقعا آدمی که بتواند وزنه قوی باشه
آقای خامنه ای در این 20 چند سالی که رهبر بوده اینها رو از صحنه دور کرده. می توانست مثلا آقای رفسنجانی به هر حال همون نقش رو داشته باشه، به شرطی که اینجور تحت حمله قرارش نمی دادن. در این 20 چند سال کار به جایی حتی نمی رسید که صلاحیتش رو برای ریاست جمهوری هم تایید نکنن، یا دیگرانی مانند آقای خاتمی، یا به هر حال کسانی که می توانست جامعه روشون تا حدودی حساب بکنه. اما الان می بینیم این گونه نیست. اولا مردم دیگر اون اعتماد سابق رو ندارند، اون موقع تازه جنگ تمام شده بود، تازه مسئله اون اعدام ها و اینا پیش آمده بود، هرچه که بود یک انسجامی در حکومت وجود داشت. و واقعیتش هم این هستش که آقای خمینی دوروبرش افراد چندان زیادی نبودن، اما ایشون الان بیت رهبری که وقتی میگوییم تعداد بسیار زیادی از افراد، چه روحانی و چه غیر روحانی، دوروبر ایشون هستن که متاسفانه ایشون هم با آدم هایی مثل مصباح یزدی و یا مثلا احمد علم الهدا و احمد خاتمی و این هاست که نظر خوشی داره و بقیه رو رد کرده است از صحنه. به اعتقاد من جناب چلنگی تعیین جانشین برای آقای خامنه ای به هر حال یک روزی مرگ است دیگه، میاد سراغ آدم، حالا چند سال بگذره نمیدونم، اون دست خداست. ولی به هر حال تعیین جانشین برای ایشون به عنوان اینکه یک روحانی جانشین بشود بسیار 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 کار سختی است، کار بسیار سختی است. الان یعنی یک مجموعه ای وجود ندارد، فرض بکنید مجمع تشخیص مصلحت یا مجلس خبرگان، یه چیزی که مورد تایید مردم باشه که وقتی او تعیین میکند که فرض بکنید شورایی باشه یا مثلا فردی باشه، که شورایی نخواهد شد به اعتقاد من، کار بسیار مشکلی خواهد بود. این هستش که این تازه فاز اول آماده سازی است، اما چه خواهند کرد؟ به نظر من برنامه های زیادی رو باید به اجرا بذارند که کار آسانی هم نیست. جناب چلنگ، آقای دوشوکی عزیز، برگردیم به همون عرصه و در ادامه همون اختلافات که هست. البته اشاره کردیم که دیدار از آقای خامنه ای به هر حال نشوندنده سلسله مراتب نزدیکی دوری به ایشون بود، از راه نیافتگان به بارگاه ایشون در بیمارستان تا بقیه. این رو هم بگم، در تاریخ ما، در تاریخ طولانی ما، تملق و چاپلوسی اصحاب قدرت تازگی نداره، از قدیم بوده. نمونهش در همین بیماری آقای خامنه‌ای خب دیدیم، کسانی که به دلایل اختلافات راه پیدا نکردن، از کسانی که اومدن دست به سینه ایستادن تا کسانی که تعظیم کردن، تا کسانی که دست بوسیدن، تا کسانی که چهره بوسیدن، تا کسانی که دیگه کار از بوسیدن گذشت، لفظ بهتر از این نداره، لیسیدن آقای چهره آقای خامنه‌ای رو، برات سلسله مراتب رو اینطور نشون میده، نشون داده شد یعنی. اما پس از رفتن آقای خامنه ای که به قول آقای محمد همگان خواهیم رفت و به قول همگان میدونیم که همگان خواهیم رفت، در عرصه سیاسی چه اتفاقاتی قابل پیش بینی هست؟ این صفی که ما دیدیم در بیمارستان چه سرنوشتی میتونه پیدا کنه؟ مهمتر از اون، اسف انگیزتر از اون، این که یعنی اسف انگیز، نه اسف انگیز چندان نبود، که سرنوشت ایران وابسته شده به چنین مناظره چه خواهد شد؟ به هر حال من نمیدونم که حدت و شدت بیماری آقای خامنه ای چگونه هست، ولی باید یه نکته رو در نظر داشته باشید و این اگر بخوایم مقایسه کنیم با مثلا در اواخر دوران رژیم گذشته، با توجه به اینکه شاه یه بیماری داشت و بسیاری از اون خبر نداشتند، اینها میخوان شاید هم به نوعی نشون بدن که مثلا شفافیت، با شفافیت عمل میکنن و اگر رهبر آرزو و بیماری رو داره این رو عمومی میکنن و حتی به صحنه دیپلماسی داخلی هم تبدیل میکنن کما اینکه کردن. ولی همان گونه که جناب آقای محمدی گفتن، خب در نهایت همه ما رفتنی هستیم
و آقای آیت الله خامنه ای هم استثنا نیست. اما من فکر میکنم اصولگرایان و اونهایی که دور اطراف بیت آقای خامنه ای هستن با تمام قدرت این علی که قدرت رو به دست دیگران نخواهند داد. به همین دلیل از همین الان برای مجلس خبرگان برنامه ریزی شده که هیچ کدوم از اونهایی که ممکنه مثلا با اصلاح طلبا یا طرفداران جنبش سبز که اونها فتنه میخونند به مجلس خبرگان راه پیدا نکنند. در نتیجه مسیر انتخاب رهبر از مجلس خبرگان میگذره و این برنامه ریزی ها رو قبلا کردن، آمادگی ها رو کردن و اونهایی که باید از دایره قدرت خارج بشن هم بقیده من قبلا مشخص شده و به احتمال خیلی زیاد حدس من اینه که آقای رفسنجانی هم و دور اطرافیانش در داخل این دایره مجلس خبرگان آینده نخواهند بود. ولی مسئله رو باید بقیده من این مقداری بیشتر باز کنیم با توجه به اتفاقاتی که در منطقه میفته و اینکه همون گونه که اشاره کردم آقای خامنه‌ای در پایان دوران نقاهت خودش به مسائل خاورمیانه اشاره کردن و اینکه ایشون حاضر نیستن با آمریکا هیچ گونه همکاری بکنن، در صورتی که امریکا تونسته بود 30 یا 40 کشور رو جمع کنه در اون کنفرانس پاریس و قبل از اون در کنفرانس تا. اینها را اگه بخوای مورد بررسی قرار بدیم، به هر حال اینها مسائل مهمی هستن که سرنوشت آینده ایران رو تعیین خواهند کرد، کما اینکه رهبری و جایگاه رهبری هم چه ارتباطی داره آقای دوشوکی؟ یعنی مبارزه آمریکا با داعش، آنچه که در عرض کنم خدمتتون جده گذشت، تصمیم گرفته آمریکا با بی‌اعتمادی هم که نسبت به سیاست آمریکا وجود داره بسیار از کشورهای عرب، چه ارتباطی داره و با چه میگن داعش ها که بین جمهوری اسلامی و آمریکا وجود داره و اختلافاتی هم که وجود داره، چه ارتباطی داره مبارزه داعش با سرنوشت ایران که اشاره میکنه؟ من خیلی خلاصه بگم، ارتباطش اینه که در اون گروه آیت الله خامنه یا گروه اصولگران کسایی هستن که آمریکا ستیزی رو به عنوان یکی از نیروهای محرکه رژیم برای بقای رژیم مورد استفاده یا بهتر بگم سوء استفاده قرار میدن. از سوی دیگه کسایی هستند طرفداران اصلاحات یا آقای خاتمی یا آقای رفسنجانی و حتی خود آقای جواد ظریف وزیر خارجه خواهان تنش زدایی هستند با امریکا و به خصوص با عربستان. و اگه یادمون باشه که معاون وزیر خارجه هم چندی پیش به عربستان سعودی رفتن و خواستن این تنش زدایی رو ادامه بدن. خب این اگر ما این رو در چارچوب اون دیدارهایی که صورت گرفته بود و در چارچوب اون دیپلماسی داخلی و انعکاس دیپلماسی داخلی از منظر دیپلماسی بین المللی میبینیم که این جدال بین نیروهای مختلف رژیم برای تنش آفرینی بین ایران و امریکا و ایران و عربستان از یک سو و تنش زدایی ادامه داره و ما این رو نه تنها در اون دیدارها بلکه انعکاس اون دیدارها رو در سخنان پایانی آقای خامنه ای دیدیم که واقعا این جنگ هنوز، یعنی این آمریکا ستیزی یا تنش زدایی بخشی از اون جنگ داخلی است که در درون نظام در جریان هست. خب این آقای محمدی، چون این جنگی در داخل سرانجام به نتیجه خواهد رسید، آیا در جمهوری اسلامی چه در زمان آقای خامنه‌ای و چه پس از اون، چون چه به همین وضع ادامه پیدا کنه وضعیت ایران، آیا نیروی هست مثل زمان خمینی که بیاد و بگه آقا ما یا با آمریکا رابطه میخوایم داشته باشیم یا نمیخوایم داشته باشیم؟ جنگ باید ادامه پیدا کنه، یک روز جنگ متوقف میشه، نه کسی میتونه به قول خود خمینی یک کلمه بیشتر یک کلمه کمتر حرف بزنه. هست کسی در جمهوری اسلامی؟ همین عرض میکردم که ببینید الان کسی که بخواهند جایگزین آقای خامنه ای بکنند واقعا به اعتقاد من حتی در همون حد و وزنی که آقای خامنه ای اون دوران داشت حتی یک چنین آدمی را نمیتونن پیدا بکنن. باید قبول کنیم زمانی که آقای رفسنجانی آمد و اون ستا حکایت رو از قول آقای خمینی گفت و به هر حال آقای خامنه‌ای رو جا انداخت در پست رهبری، خب اگر دقت بکنیم می‌بینیم آقای خامنه‌ای نسبت به اون یکی‌ها باز یک مشخصاتی داشت، سوابقی که قبل از
انقلاب از او تعریف میکنن، بعد از انقلاب وجود داشت. به هر حال کسی بود که نسبت به دیگران یک امتیازاتی داشت، الان اون وجود نداره. اما همه اینا برمیگردد به یک نکته دیگر جناب شالنگ. الان آقای دکتر دوشوکی به درستی اشاره کردن مسئله آمریکا ستیزی رو، که به هر حال نظام جمهوری اسلامی احتیاج به یک دشمن فرضی دارد که همواره این دشمن فرضی رو مطرح بکنه و تمام مشکلات رو به گردن او بندازه. بگذاریم از این که همین ستیز با آمریکا که بیشتر به صورت لفظی است و دائما حتی به صورت عملی هم انجام میدهند، باعث شده است که ما حتی در مقابل کشورهای بسیار کوچکی مانند امارات و مانند قطر و غیره و حتی آذربایجان، جمهوری آذربایجان، ضعیف بشویم، حتی در مقابل ترکیه و غیره. اما چطور همین... محمدی؟ بله چطور؟ برای اینکه از این بابت خیلی هستن در منطقه میگن که این کشورها بسیار بسیار ملاحظه ایران رو میکنن و خواستار این نیستن به نحوی درگیر بشن با ایران. یعنی خب حالا نظر اینکه یک حکومتی است در منطقه که این حرفیست که زده میشه که هیچ نوع پرنسیپ تعهدات بین المللی رو در صورت لزوم نادیده میگیره، خب و بازو داره در عراق، بله نیرو داره در حیات خلوت عربستان، حوثی‌های یمن، بله شیعیان نیروهای خفته هستن در تمام این کشورهای حاشیه بله. خلیج فارس، بله مثل بحرین، در لبنان نیرو داره، قضیه سوریه رو میبینین، بله. و در قضیه فلسطین. چطور میفرمایید خب. همچین حکومتی رو مثلا فرض کنید از قطر یا بقیه حساب میبره؟ خب ببینید، دلیل بر قدرت نیست این چیزها، این آتش افروزی ها و این فتنه انگیزی ها که دلیل بر قدرت نمیشه باشه. من بیام به عنوان کشور ایران، البته به عنوان نظام جمهوری اسلامی، در هر کشوری یک گروه تروریستی درست بکنم، مزاحمت ایجاد بکنم، عربده کشی بکنم و ناراحتی ایجاد بکنم، بعد اسم این رو بذارم قدرت، این قدرت به حساب نمی شود. چون به هر حال جهان به یه جایی خواهد رسید که در مقابل این حرکت خواهد ایستاد، اصلا تردید نکنید. اما وقتی که میگویم در مقابل مثلا امارات، یک کشوری که یادمون نرفته 35 سال پیشو که چه مشخصاتی داشت، هنوزش هم یک کشور بند انگشتی کوچکه، میاد سه جزیره رو ادعاشو میکنه و نمیتوانند حتی جوابشو بدن. از اون طرف میبینیم روسیهی که در تاریخ همواره دشمن ما بوده، حالا میاد در مورد دریای مازندران اونجور بازی رو در میاره که 11% از دریا رو حالا حاشیهش رو میخوان بدن به ایران که هنوز روش حرف است و مسائل دیگر. برحال خب اینا چی که روسیه انجام داده یک بحثه، اینی که ادعا کرده امارات این سه جزیره ایرانی رو، بله و شما میفرمایید نمیتونن جواب بدن، جواب دادن، یعنی آمدن گفتن بارها همین مسئولان همین حکومت، بله گفتن این جزایر ایرانی است و امارات هم بی خود میگه. حالا ببینید مسئله این هستش که سر یک چنین چیزهایی باید جنگ و دعوا، در حالی که ما کشوری بوده ایم که بدون این که اون پادشاه سابق زمانی که می آید تمام نیروهای خارجی در مملکت داشتن رژه می رفتن، بخشیش انگلیس برداشته بود، بخشیش رو شوروی اون موقع برداشته بود و نیروهای خارجی، ولی به جایی می رسیم بدون این که دعوا بکنیم، بدون این که جنگ بکنیم، یک سیاست متوازنی اجرا میشه، به اجرا گذاشته میشه که در منطقه آنچنان احترام داریم که همه حوادث و همه رویدادها رو میتونیم تحت کنترل داشته باشیم، در جهان هم اعتماد داشته باشیم، مورد اعتماد باشیم. اما این رو میخواستم مجموعاً به این نتیجه برسم که تا زمانی که تمام امور بر اساس تصمیم یک نفر انجام میشود، نتیجه همینه. آقای خامنه ای قبل از پروستات بارها بیان شده بود، حتی خبرش بیرون آمد که اجازه دادند که جمهوری اسلامی رهبران سیاسیش، مسئولان سیاسیش و نظامیش با آمریکایی‌ها بحث و گفتگو بکنن، همکاری بکنن، بعد یه دفعه از اون ور
میبینن که آمریکا راهشون نداده، میان میگن نه اصلا آمریکا نبود، تو کاری نبود، من تصمیم گرفتم که با آمریکا همکاری نکنیم. آخه یعنی چی من تصمیم گرفتم؟ پس مجلس چه کار است؟ دولت چه کار است؟ قوای دیگر و نهادهای دیگر چه کارن؟ نه نتیجتا در ارتباط با فوت احتمالی آقای خامنه ای یا تعیین جانشین میخوام عرض بکنم که تا وقتی که یک نفر تصمیم میگیره خب معضله، معضل بزرگی هم هست که اون یک نفر رو چگونه باید انتخاب بکنن. و من فکر میکنم حوادث بسیار بسیار تنش‌زایی در پی خواهد بود با انتخاب جانشینی که بخواهند برای ایشون انتخاب، مگر اینکه حادثه دیگری رخ بده که از نظر ما الان دور هستش، اتفاقاتی که در بسیاری از کشورها هم افتاده. آقای محمدی، عمل پروستات آقای خامنه‌ای رو شما به یک مبدأ تاریخی کم کم تبدیل میکنید. قبل از پروستات، بعد از آقای دوشوکی عزیز، ببینید حالا داشتن رابطه با آمریکا، آمریکا با بیش از 150 کشور جهان رابطه داره، در بین اینا از کشورهای دموکراتیک اروپا بگیرید تا کشورهای بسیار بسیار فقیر عقب مونده آفریقایی یا کشورهای آمریکای لاتین، به خودی خود داشتن رابطه با آمریکا که حلال همه مشکلات که نیست که، این مشکلات چون این تصورم وجود داره. بله خب داشتن رابطه دو جانبه بر اساس مساله ملی، بر اساس احترام متقابل، این عرف بین المللی بوده و هست. از یک طرف دیگه این نکته هم وجود داره که بخصوص ادمنستریشن اوباما، یک بی اعتماد، یعنی اداره و دولت اوباما ببخشید، یک بی اعتمادی به وجود آورده در میان کشورهای منطقه. یعنی دیدن هر کسی که با آمریکا دوستی کرده سرانجامی مثل قذافی پیدا کرد یا مثل مبارک پیدا کرد یا پیش از اونها در زمان بوش هم مثل صدام و پیشتر در زمان آقای کارتر پادشاه ایران، درست یا نادرست یک همچین انتقادی هست نسبت به واشنگتن و سیاست خارجی واشنگتن که غیر قابل اعتماد هست، دوستان خودشو گاه رها میکنه، پیش که منتقدین اوباما هم میزنن، منتقدین کارتر و بقیه. به هر حال حکومت ایران شاید به این چیزا داره توجه میکنه. آقای مبارک دوست واشنگتن، روز نیاز خانم کلینتون اومد گفت دیروز باید میرفت، یعنی یه روز هم دیر کرد. شما چه فکر میکنید آقای دوشوکی؟ بله واقعیت اینه که من یه نکته رو فقط در این بین اشاره کنم و اون اینه که بعضی موقع نیروهای اپوزیسیون میگن که مثلا ایران اگر با امریکا رابطه برقرار کنه دیگه تموم شد، این رژیم برای همیشه ماندگار خواهد شد، انگار که امریکا تنها امید مردم ایران هست که این رژیم رو برطرف کنه. در صورتی که ما واقعا به مستندات تاریخی نگاه کنیم، در عرض این 35 سال اخیر بیش از 30 رژیم تغییر پیدا کردن و تقریبا همه این رژیم ها با امریکا رابطه نسبتا خوبی داشتن. در نتیجه داشتن رابطه با امریکا مستلزم اون نیست که رژیم ماندگار خواهد بود، کما اینکه رژیم هایی که با امریکا سر ستیز داشتن یا دارند یا پیدا کردن بعدن، مثل رژیم سوریه یا رژیم کوبا یا رژیم کره شمالی و غیره، هنوز موندن. اما اونهایی که با امریکا رابطه پیدا کردن حتی بعد از جنگ و ستیزهای طولانی مثل لیبی، بعد از اینکه رابطشون خیلی خوب شد، همون امریکایی‌ها و اروپایی‌ها بودن که رفتن. بله این مسئله است که برخلاف بعضی تصورات در بین اپوزیسیون و برخی از مردم ایران، من معتقدم که تئوریسین‌های جمهوری اسلامی به این امر آگاه هستند و یکی از دلایل امریکا ستیزی جمهوری اسلامی هم همین هست که اونها از نظر استراتژی دراز مدت دوستی با امریکا رو به ضرر خودشون میدونن، چون امروز هر مشکلی که در مملکت وجود میاد این رو فرافکنی میکنند و میگن به خاطر دشمنی با امریکاست یا دشمنی امریکا با ماست، تحریم ها و غیره. در صورتی که اگر جمهوری اسلامی بخواد تعاملی رو با دنیای غرب به خصوص
به وجود بیاره، وقت ناچارن جواب بدن که چرا این مشکلات هنوز وجود داره، آیا میتونن فرافکنی بکنن یا اینکه باید بپذیرن که به خاطر بی‌درایتی و بی‌لیاقتی این رژیم هست که این مشکلات در ایران وجود داره و به خاطر لاپوشانی این مشکلات اینها ناچارن همان گونه که جناب آقای محمدی اشاره کرده بودند یک دشمن داشته باشن. در جمهوری اسلامی دشمن یکی از اساس و پایه نظام جمهوری اسلامی هست و این دشمن همان گونه که ما آیت الله خامنه ای رو اینها میرن و تقدیس میکنن، از اون طرف دیگر یک ابلیسی هم باید وجود داشته باشه که این جنگ مدام و متداوم بین مقدسین و ابلیسیون که از به عنوان امریکا به عنوان رهبر استکبار معرفی میشه ادامه داشته باشه. بخشی از این یک اون نیروی محرکه ایدئولوژیکی که این جمهوری اسلامی رو در عرض این 30 سال به اینجا رسونده، در نتیجه اینها ادامه خواهد داشت. یا وگرنه من فقط یک چند جمله در پایان اشاره کنم، یا وگرنه اگر ما از نظر عقلانی و از نظر دیپلماسی عقلمند و خردمند نگاه کنیم، داعش یک گروه شدیداً ضد شیعی هست. داعش با شیعیان در سوریه می جنگه و هر شیعی رو که گیر بیاره بلافاصله می کشن. در عراق هم همین کار رو می کنه. خب این الان کاملا مشخصه که در تقابل با همچه گروهی جمهوری اسلامی باید در کنار بقیه کشورها بر علیه داعش می بود، یا وگرنه چطور میشه؟ طرفداران و اونها کسایی که تا دیروز به داعش کمک مالی میکردن امروز در کنار امریکا و غرب بر علیه داعش هستن، اما جمهوری اسلامی حاضر نیست. آقای دوشوکی، من نمیدونم این صحبت شما الان هدفتون چی هست، اما طبیعی هست شاید به این دلیل به جدن دعوت نشده، شاید امتناع دارن، خودداری دارن از اینکه شکل جنگ شیعه و سنی رو بکشن. داعش ضمناً به همون اندازه که شیعه کشته شاید بیشتر هم سنی کشته، اهل سنت کشته. به هر حال داعش یک گروه به غایت افراطی ضد غیر خودی شد. این واقعا درسته که سنی بسیار کشته، شیعه کشته، ولی نکته آخر این که جمهوری اسلامی متاسفانه حساب استراتژیک و منافع استراتژیک ملت ایران رو از منافع رژیم اسد نمیتونه جدا کنه و این مشکل اساسی رو وجود آورده برای جمهوری اسلامی در اون منطقه، و به همین دلیل در این گروه بندی هایی که داره صورت میگیره اصولا منافع ملی ایران اصلا هیچ گونه جایی از اعراب نداره، بلکه منافع رژیم اسد مهمه برای رژیم ایران، و به همین دلیل رژیم ایران ایزوله هست در منطقه. حرف من این بود که پس یعنی شما معتقد هستین یا اینطور میبینید که برخلاف آنچه که اپوزیسیون خوندید که معتقد هست اگر آمریکا روابط برقرار کنه این حکومت ماندنی است، خود حکومتی ها اتفاقا نگرانن برقراری رابطه با آمریکا منجر به سقوطشون بشه. همونطور که دیدن، منم اشاره کردم، از جمله مبارک، از جمله بقیه و حتی مرسی که مورد حمایت صراحتن وزارت بود، وزیر خارجه آمریکا بارها حمایت کرده بود و بود اوباما با سر زندان در اون بقیه و بقیه در این برون من آقای قذافی میگرد تونس و یمن هم به همین صورت حکومت ایران دیدن که به چه روزی افتاد و فرستاد ایشون البته خوب به طور وحشیانه عمل شد. این نگرانی هست، نظر این هست، نظر شما اگه بخوایم خلاصش کنیم، درسته؟ بله بله، من کاملا موافقم و نمیخوام تکرار کنم اون چیزی که جناب علی جمع‌بندی کردید. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظات دیگر در تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا. آقای محمدی عزیز، به هر حال اونیون یک نوع شکست نفسی ویژه خودشون رو دارن، از جمله شکست نفسی آقای هاشمی رفسنجانی هست. ایشون گفته که اگر افراطیون رو در ایران رها کنیم آنها هم مثل داعش خواهند شد. خیر چنین نیست، برای اینکه خود آمدگان با انقلاب اسلامی ایران عملاً پایه‌گذار همون بیداری اسلامی بودن که از همون بیداری اسلامی شاخه‌هایی که برون آمد همین داعش هست
حزب الله لبنان پیشتر از داعش و جاهای دیگه، و نمونه کارهایی که در ایران پس از انقلاب شد همون کارهایی که امروز داعش علنا انجام میده. و اگر به فرض محال که امیدواریم چنین نباشه داعش در جایی به حکومت برسه، لابد بعد از سالها این کارهاشو به شکل قانون در خواهد آورد و هر روز هم نخواهد کش و سر نخواهد، مگر یک روز در میان مثل اون چه که در ایران هست، سنگسار، بریدن قطع دست و پا سارقین، همه این ها اعدام های اولی. آقای رفسنجانی این در خود آقای رفسنجانی قتل هایی که انجام شد در زمان خود آقای رفسنجانی، تیغ بر گلوی بختیار و منشی و همکار ایشون گذاشتن، دستیار ایشون سروش عزیز، سروش کتیبه عزیز، خنجرهایی که بر پیکر فریدون فرخزاد فرود آمد و کشتارهایی که شد در زمان همین آقای رفسنجانی و دار و دسته ایشون بود و بقیه و در زمانهای دیگر از این. و اکنون الان در حال حاضر هم 4000 انصار حزب الله رو راهی خیابون‌های کردن بعد از 35 سال اساس حکومت اسلامی طره موی بانوان ایرانی است، اساس یعنی مورد تهدید قرار داد. 4000 نفر رو گفتن دوباره به خیابون بفرستیم. این غیر از اون نیست که داعش انجام میده. حضورتون عرض کنم در مورد قسمت اول فرمایشتون، یک بارم بنده عرض کردم هفته گذشته که اگر عمیقا بخواهیم نگاه بکنیم به قضیه، میبینیم داعش هم یک نوزادیست برآمده از نظام جمهوری اسلامی و اسلام سیاسی که 35 سال پیش در ایران پیاده شد. 1982 آمدند گروه حزب الله رو که همه میگویند الان تروریستی است در لبنان درست کردن، حماس رو درست کردن، جهاد اسلامی رو درست. خب یه چیز طبیعی است که حالا مثل قارچ داره این گروه های تروریستی سبز میشه. بعضیاش جمهوری اسلامی دوست داره، بعضیاش دوست نداره، و چون بهش اعتماد ندارند تو این 30 کشوری که در پاریس جلب شدن راش هم نمیدن. حالا بحث آمریکا و اینا جداست که آقای دکتر اشاره کردن، اما مسئله این گروه انصار حزب الله و آقای محتشم فرمانده گروه انصار حزب الله خیلی داستان جالبی است جناب چلنگی. 8 سال اینا در زمان آقای احمدی نژاد اصلا پیداشون نبود، گویا که مسئله‌ای در کار نبود. حالا آمدند آقای رحمانی فضلی وزیر کشور و همچنین قائم مقام ایشون میگوید ما طبق قانون عمل میکنیم، به کسانی که مجوز ندارند اجازه نمیدهیم بیاین تو خیابون حالا تظاهرات بکنن. حالا اینا که نمیخوان تظاهرات کنن، اینا 3000 تا زن و 1000 مرد موتور سوار گشت انصار حزب الله تشکیل دادن، گشت ارشاد و اینا کم بوده. یعنی زنها موتور سوار خواهند بود؟ والا اینجوری که میگن 4000 موتور سوار یعنی قوای موتوری گشت ارشاد میخوان تشکیل بدن. بسیار خوب. وزیر کشور میگوید باید اجازه داشته باشید، اینا میگن اصلا ما نیاز به مجوز نداریم. حتی آقای محتشم میگوید ما کارت شناسایی هم احتیاج نداریم داشته باشیم، ما داریم به وظیفه اون عمل میکنیم، امر به معروف و نهی از منکر. حالا با چه شیوهی عمل میکنیم؟ میگوید ما تذکر زبانی میدهیم، اما همچنان تذکر میدهیم که حتما اجرا بشود. حالا شما ببینید در یک کشوری که دولت داره، قانون داره، مثلا مجلس داره، مسئولان هستن و فلان، یه گروهی بلند میشه خیلی راحت و آسوده برای خودش تصمیم میگیره و عمل میکنه، چیزیست که کردند. حالا شما اشاره فرمودید به آنچه که در جمهوری اسلامی در 35 سال گذشته روی داد، واقعا نگاه بکنیم از روز اول، از اون موقعی که بر 26 بهمن اعدام ها بر سر بام مدرسه علوی شروع شد، از همون موقع داره این ماشین اعدام میکشه و هنوز متوقف نشده. اخیرا آمدن قانونی رو گذروندن، کلیاتش در مجلس به تصویب رسیده که توهین به آقای خمینی جزو مجازات هایی دارد فلان. یعنی علنا و رسما
خب همون چیزیست که داعش بدبخت داره از روز اول داره میگه ما اینی. منتها اینا یواش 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 عرض میکنم جامعه رو آماده میکنن و الان میبینیم که حتی زنان عضو مجلس بیشتر از مردا دنبال اینن که حقوق زنان رو زیر پا بذارن. دقیقا همان استش که داعش داره انجام میده. اینا هم به قول قدیمی ها ارباب همونا از روی اینا نسخه برداری میکنن. خب آقای دوشوکی عزیز وقت کمی باقی است. خارج از مرزهای ایران موضوعی که به هر حال مورد توجه هست همه پرسی استقلال اسکاتلند هست که 18 سپتامبر ظاهرا قراره برگزار بشه و درباره این موضوع از شما میپرسیم که چه پیشبینی هایی هست، چه انگیزه هایی هست و چه ضرورتی. من فقط به طور خلاصه بگم واقعیت اینه که خب بریتانیا یک جایگاه بخصوصی رو داره، یعنی یک کشوری فدرال نیست مثل امریکا یا آلمان یا جاهای دیگه، ولی اینجا عدم تمرکز بسیار گسترده هست در بین اون چی که خودشون کشورهای مختلف میگن مثل ویلز، ایرلند شمالی، اسکاتلند. اسکاتلند در عرض 300 سال گذشته جزء بریتانیا بوده، اما قبل از اون جنگهای بسیاری بین پادشاه انگلستان و پادشاهان یا سران اقوام و طوایف اسکاتلند بوده. الان در عرض 15 سال اخیر خب به هر حال اونها پارلمان خودشون رو داشتن و از نوعی خودمختاری یا خودگردانی برخوردار بودن. واقعیت اینه که اسکاتلند از خودمختاری یا خودگردانی بسیار زیادی برخوردار هست، اما یک سری آدم، من فکر کنم حدود حداقل 30% اسکاتلندی ها ناسیونالیست هستند و از یک منظر ایدئولوژیکی ناسیونالیستی میخوان کشور خودشون رو داشته باشن، اما اکثریت مردم به منافع خودشون نگاه میکنن، منافع بخصوص منافع اقتصادی. از این منظر خب الان اون چیزی که آمار و نظرسنجی ها داره نشون میده اینه که تقریبا نصف نصف هستن. اما شما اگر اصرار دارید که من یک شرط بندی بکنم، حدس من اینه که در روز پنجشنبه، یعنی دو روز دیگر، پنجشنبه همین هفته، اون اکثریت مردم به احتمال خیلی زیاد، البته گفتم کاملا نظر سنجن نصف نصفه، این فقط یک شرط بندی که من دارم میکنم، و اون اینه که به احتمال خیلی زیاد در بریتانیا باقی میمونن و رای نای بیشترین رای را خواهد آورد، چون برخلاف بسیاری از کشورها مثلا مثل تیمور شرقی یا نمیدونم سودان جنوبی یا بعضی از کشورها یا کشورهای بالکان که شدیداً جدا شدن، در اینجا این حق و حقوق و آزادی خودشون رو کاملا دارند. کمتر از یک دقیقه داریم شرط بندی اگر قرار رو بکنید آقای محمدی شما چه خواهید گفت؟ سخن درباره اسکاتلند بسیار بسیار زیاد است، بفرمایید. بله بسیار زیاده و واقعا آرا هم تا به حال بسیار نزدیک است. یه چند درصدی این وسط هستش که حالا منتظرن ببینن که اون چند درصد چجوری نظر میدن. من هم به مانند آقای دکتر دوشوکی فکر نمی کنم که رأی به جدایی بدن. من پیشبینیم به این صورت هست. بله اسکاتلند همونطور که آقای دوشوکی اشاره کردن و به ایرلند و ویلز و انگلستان اینا در مجموع در 1707 معاهده ای رو امضا کردن که یک پارچگی زیر پرچم بریتانیا. به هر حال مردم به این نتیجه میرسن فقط یک مسئله سیاسی نیست، استقلال فقط جنبه سیاسی نداره، جنبه اقتصادی داره و مسائل دیگه که حساب کتاب میکنن. اسکاتلند اگه قرار مستقل بشه 170 تا سفارتخونه میخواد، چه میخواد چه میخواد، حساب کتاب به صرف ماست. الان رفاهی داریم، همه یک کشور هستیم و جدا شدن زیاد معنا نداره. به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم. با سپاس از شما آقای ناصر محمدی گرامی و سپاس از شما آقای دکتر عبدالستار دوشوکی عزیز و با امید به فردایی بهتر با برآمدن آفتاب از فراز البرز و چال سند و سبلان و آسماری و الوند کو و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوشتن، درستیتان پایدار باد. Thank you.